بچه سلام خوش اومدین دوستای عزیز دلم. میدونم که خیلی دلتون واسه من تنگ شده بود، منم دلم واسه شما تنگ شده بود. من مستقیما میرم سراغ اصل مطلب. گوشیاتون رو بچه ها افقی نگه دارید، عمودی نگه ندارید لطفا. خب بچه های نازنین بریم ببینیم که سوئدی چجوری سلام علیک میکنن. خب بچه ها توی هر زبانی اول از همه سلام رو یاد میگیریم. هی سن. اگه بخوام یه ذره رسمی تر بگن میگن هلو. اگه بخوام دوستانه بگن میگن شینره. اگه بخوام خیلی دیگه دوستانه بگن میگن شینا. و اگه دیگه بخوام خیلی دوستانه بگن میگن شا. هی هلو شینره شینا شا. بچه اینا بعضیش حتی محلی هم هست، من همه رو میگم که گفته باشم، یه خیالتون راحت باشه. خب بریم سراغ احوال پرسی رسمی تر. این نوع صحبت کردم بچه رسمی تر. گود داگ بچه، گود داگ که وقتی سری میخونیم بگیم گود داگ، گود موران، گود کول. گود داگ یعنی روز بخیر، گود موران یعنی صبح بخیر، گود کول یعنی عصر بخیر. پس گود داگ، گود موران، گود کول. بریم ببینیم که دیگه چیا داریم. بچه خیلی شگفت انگیزه، دوست دارید، میدونم عاشقشید، میدونم. خب بچه اونا به قبل از ظهر بخیر میگن گود فرمیداگ. پس گود فرمیداگ یعنی قبل از ظهر بخیر. گود افترمیداگ بعد از ظهر بخیر. و شب بخیر میگن گودنت یعنی شب بخیر. گودنت شب بخیر. بچه ویدیو رو باید چند بار برگردونید و خودتون یاد بگیرین دیگه. موقعی میخوان خداحافظی کنن میگن هی دو. بچه هی دو. یا میگن ایو. هی دو ایو. یا حتی بعضی وقت پشت تلفن که خداحافظی هم میکنن میگن هی، یعنی همون سلامی که گفتن هی. اینم خداحافظی پشت تلفنشونه، بعضی وقتا که تلفن رو قطع میکنن. هی دو ایو. هی